این قضیه از دیرباز توی ایران باب بوده، یعنی چیزی نیست که الان من آورده باشم یا 10 نفر دیگه آورده باشن و این قضیه رو باب کرده باشن. یک چیز کاملا فلسفی توی فرهنگ ما بوده، از قدیم این قضیه بوده. طرف صبح زود بیدار می شده، می اومده جلو در خونش، حتی اون ورتر هم نمی رفته بره یه جا وایسه، جلو در خونش وای میستاده، یه ماشین رد می شده دست بلند می کرد و منم ببر. با اون بنده خدا رو اگه جا داشت، چون حالا توی روستاهای ذره مثلا آدم ها نسبت به هم شناخت هم دارن دیگه، یعنی همو میشناسن، محیط کوچیکه، خیلی داستان خاصی و اتفاقی پیش نمیاد. ولی خب مثلا بوده باب بوده دیگه، طرف در خونش رو باز میکنه، میاد بیرون لب جاده وای میسه، یه ماشینی میاد و دست بلند میکنه و با اون ماشین میره تا شهر یا تا روستای بعدی یا تا جایی که بتونه یه ماشینی پیدا بکنه و بره مثلا با مقصد